اونا مثلا تاب رو ببینید عزیزان این مدرسه از ماه 4 میمانه شاید کار کردم گفت این مدرسه مزفریه در خدمت شما آرزم که پشت ایوان جنوبی گنبدخونه است که حالا اونجا میگیم محلیه که محرابه که از اینجا برده شده آمریکا محل محراب اینجاست داخل گنبدخونه ایوان جنوبی این عکس محراب حالا بعدا مفصل بقیرتون داخل اینجا براتون توضیحش میدم پس محل محراب داخل گنبدخونه ایوان جنوبی این مورد که می‌بینید که دو تا طرف ساخته شده میشه یک طرف من که سر بدم این تو طرف میگم چه خب من بعد از اینجا ببرم یه سری داره این از اینجا خرید این یکی عثمان اومد این یکی عثمان نوری حضرت علی این احسن خلقه زبر آمداره جمعی جمعه این یکی سعد بن عباس هلال اومد سعد اون یکی سعید ارزم به خدمت شما اون یکی عبدالرحمن بن عوف و این یکی هم ابو عبیده ببینید نه این سر بیان داره من یاد میگه اینم هست خدمت شما آرزم این عبدالرحمن میدونی که برادر از من عثمان میشه برای اینا و احسن اینم از این خب نوشته بعد ببینید عزیزان تو بیتون شمالی یکتی به اینجا ببینید یکتی و همین یه لازم هر دو تاش زوجیه کتیبه یه بالایش خط کوفیه کتیبه یه پایینش خط سلس خب این که این آیه که من ممکنه یه بخش دیگه از محراب باشه که تصویر نیاوردن توجه بکنید این هم از این خب میدونید چه نه اونا کدوم نشونه آها حاشیه دور دایره رو جعفر صادق ممکنه ببینید شما آره اینجا هست ببینید فلسطین این حدیث چون این حدیث ها اصلا هیچ کدوم از علمان شیعه قبول نداره خب و مشخصه که اینجا بحث تصمیم ممکنه این حاشیه مثلا یه ها باطل برد باشه چون اگر اون قرار باشه ممکنه میگم که شاید هم حالا در میکنیم که این اورجینال این خانون نمیشه ولی این رو میدونم که از حرفو در نمیشه قبول ندارم اسرائیلی رو جایی طلب کرد این هم از که به هر حال این ترجمه زبری که قابل جنگی جمعن خدا
پیغمبری زمانی به تنه گفت میشم سید الاسلام کردن سر همین پیامبرم این که از این دو طبقه هست میخوای که من میگیرم رفت بابا بریم بالا که مربوط به مرمت هست که سال 76 شمسی به همت حاج آقا حسنش کنم اومدن و بخشی رو مرمت کردن کاشیکار به جدید کردن خب مشخصه اینجا لشت یا اینجا کاملا مشخصه اینجا همینطور این از بریم داخله دنبال کنم دوستان تشریف بیارید بفرمایید بشین اگر از نیستی بفرمایید بشین کاملا مشخصه ابعادش و خب بعد از اینا اومدن این آجر چینی رو کردن این یه مورد بعد این که سقفش رو اگه دقت کنید سقف این گنبد یه سقف خاصی هست این میشه سازی که سه کنج هست ولی این سقف خودش در نوع خودش جالبه اینجا هم اسمی حالا یا معمار یا کاشیکار بنا هست یا اینجا ببینید این زمینش لاجوردیه باید اون قسمت آجوری رنگ رو بخونید عمل محمد عمل شیخ وسطش محمد عمر میبینید البته اونجا ابن عمره اینجا ابنشو برداشته آقای دروشی عمل شیخ محمد عمر
واضحه اون قسمت آجوری همیشه معمار بوده اینکه گنبد ایوان مدرسه رو یا کاشیکاره بناست یا معماره. تو منابع فقط اسمش اومد. حالا یا معمار خود بنا بوده یا کاشیکاره بنا. این هم از خب گفتیم که جای محرابی که سرقت شده رو نشون دادیم عزیزان. می‌بینید یعنی محراب از پایین تا اینجا بوده به این عکس کوچیکه کی بود آنجوره پاجا این گنبد کنه نمیخوره. چرا؟ قرار تو اون کتاب عزیزان عکس خدمتشون عکس نه من میگم از منظر چیزی که بزرگه برای گنبد کنه نه اینکه نه این در شما در آوردن سوالش یه لحظه صبر کن. ایران مگه رفتن زمین تو کنی تمرکز تا بچه از اینجا ایرانی رفتن موزه و عکس گرفتن ازش مشخصه ابعادش بلنده. ابعادش اینه که فکر نکنید عکس که اینه مثلا محراب 1 در 1 یا حالا مثلا 1 در 1. خب اگه دقت کنید تصاویر عکس رو داریم همه غیر از آقای دردشتی که پریز بهش گفتم. ببینید یکیش خط کوفیه یکیش خط سلسه. این خط سلس که آیه 18 سوره توبه است. بسم الله الرحمن الرحیم انما یعمر مساجد الله من آمن بالله تا آخر. سلسه. یه خط کوفی هم داره که از اینجا شروع میشه. تقلب نمیدید. من خود از نرفتم بشونم. این خط کوفی رو کسی میتونه بخونه؟ از اینجا. این خط کوفی. دقت کن ببینید میتونی بخونی با دوستان کنار دستید شعر کنن. تنها خط کوفیه. دیدید که الان همینجا ما چند خط کوفیه دوره میخوانیم. لا اله الا الله که اصلا بعد که میخوانیم رسول الله شما دوست دوباره